اصرار خدا لایق هر بی سر و پا نیست، هر بی سر و پا لایق اصرار خدا نیست. خواجه انصار می فرماید الهی اگر یک بار بگویید بنده من، از عرش بگذرد خنده من. هر کس در راه عشق قدم بگذارد عشق را میداند نه غیرش. سبحان الله. مجنون از بیابان گذر میکرد، کسی در نماز استاده بود، از پیش روی نمازگزار تیر شد، نماز خود را سلام داد، گفت ای مجنون، ای کسی که ادعای عشق میکنی، چرا از پیش روی نمازم تیر شدی؟ گفت نماز چیه؟ گفت نماز اینه که من خالق خود را سجده می کردم. گفت با خالق خود عشق نداشتی. من در عشق لیلی چنان غرق بودم که تو را ندیدم. اگر با الله خود عشق می داشتی مجنون را نمی دیدی. سبحان الله.